مطمئنم این چیزی که الان میخوام بهتون بگم تا حالا نشنیدید. مدار کنترل بار اولویت دار یا لود شدینگ. فرض کنید یه ژنراتور دارید 350 کاوا و این ژنراتور داره برق اضطراری کل یک مجموعه شرکت رو تأمین میکنه. یعنی کل اون شرکت زیر بار اضطراریه که توسط این ژنراتور تأمین میشه. این ژنراتور میتونه توان الکتریکی مورد نیاز اون شرکت رو به طور کامل تأمین بکنه، اما مهندس طراح این شرکت میخواد یک کار دیگه هم انجام بده. میخواد ضریب اطمینان عملکرد این ژنراتور رو افزایش بده. چیکار کرده؟ اومده بارهای این شرکت رو به 3 قسمت تقسیم کرده: بارهای حیاتی، بارهای مهم و بارهای غیر ضروری. بارهای حیاتی به صورت مستقیم از تابلوی چنج‌اور تغذیه میکنن. اینجا رو ببینید دوستان، این یک تابلوی چنج‌اور ژنراتور هستش. این کنتاکتور اصلی برق شهره و این کنتاکتور اصلی برق ژنراتوره و این شاخه وسط هم که میبینید برای مصرف کننده ها هستش. بارهای حیاتی داره مستقیما از این شاخه خروجی تابلوی چنج‌اور استفاده میکنه بدون اینکه سر راهش کنتاکتوری وجود داشته باشه که بخواد اونو کنترل بکنه. فقط یه فیوز حفاظتی داره. اما بارهایی که به عنوان بارهای مهم و بارهای غیر ضروری شناخته شدن و جدا شدن، قبل از اینکه بیان و وارد تابلوی چنج‌اور بشن وارد 2 تا کنتاکتور جداگانه شدن. مهندس طراح اومده داخل همین تابلوی چنج‌اور 2 تا کنتاکتور دیگه هم قرار داده و اون 2 تا کنتاکتور رو وصل کرده به 2 تا دستگاه کنترل بار حساس که به سیتی جریان متصل هستن و یکی از کنترل بارها رو قرار داده روی 400 آمپر، یکی دیگر هم قرار داده روی 420 آمپر تا اگر جریان برق این شرکت از 400 آمپر رد بشه اول بارهای غیر ضروری قطع بشن و در مرحله بعدی اون کنترل باری که روی 420 آمپر هست بیاد بارهای مهم رو قطع بکنه تا به این شکل بتونه بارهای حیاتی همیشه توی مدار باشه. یعنی اون تیغه های فرمان و باز و بسته کنترل بار دارن اون 2 تا کنتاکتوری که در حال تأمین جریان برق بارهای غیر ضروری و مهم هستن رو کنترل میکنن. البته این کار به این سادگی هم نیست و نیاز به یک مدار خاص داره. من این مدار رو توی شبیه ساز مدارات برق صنعتی سیمون ریلی برای شما اجرا میکنم و شبیه سازی میکنم تا اون رو خوب یاد بگیرید. یه توضیح بهتون بدم در مورد بارهای حیاتی مهم و غیر ضروری. برای اون شرکت بارهای حیاتی میشه سرور، کامپیوترها و UPS ها و تعدادی از روشنایی ها و همچنین سیستم اعلام و اطفاء حریق. بارهای مهم میشه تعداد دیگه ای از روشنایی ها و یکی از آسانسورهایی که میتونه ویلچر با خودش حمل بکنه. بارهای غیر ضروری میشه 2 تا دیگه از آسانسورها و کل سیستم موتورخونه که شامل سیستم سرمایش و گرمایش میشه. من از قبل این مدار رو توی برنامه شبیه ساز مدارات برق صنعتی سیمون ریلی برای شما آماده کردم تا زیاد وقتتون گرفته نشه. اینجا رو ببینید، این مداری که براتون آماده کردم هم شامل مدار فرمان میشه هم مدار قدرت. اول مدار قدرت رو بررسی میکنیم. ببینید دوستان، این میشه بار حیاتی، چون اینجا تنها باری که توی این برنامه وجود داره الکتروموتورها هستن. من باری که وجود داره به عنوان بارهای حیاتی رو به صورت یک الکتروموتور 3 فاز نمایش دادم و یک کلید فیوز 3 فاز و منبع جریان که این منبع جریان توی این مدارمون فقط برق ژنراتور و برق اضطراری هستش. همونطور که بهتون گفتم این قسمتی که مربوط به بارهای حیاتی میشه
اصلا به یک کنتاکتور متصل نمیشه و مستقیم بعد از فیوز حفاظتی که میتونه بریکر هم باشه وارد تابلوی بارهای حیاتی میشه و اونها رو تعمین میکنه. خب اصل داستان ما اینجاست، بارهای مهم و بارهای ضروری. ببینید این منبع جریان سه‌فاز، این کلید فیوز سه‌فاز و یک کنتاکتور بار مهم که این در حقیقت مدار قدرت هست و اون تیغه های اصلی کنتاکتور و این هم میشه بار مهم ما. و بارهای غیر ضرور هم به دقیقاً به همین شکل، یک منبع سه‌فاز، یک کلید فیوز سه‌فاز و کنتاکتوری که برای بارهای غیر ضروری هست و خود بارهای غیر ضروری. حالا بریم و مدار فرمان رو بررسی بکنیم. مدار فرمان شامل یک مدار تکفاز میشه از جریان تکفاز برای مدار فرمانمون. یک کنترل بار داریم که این میشه تیغه بستش، این هم میشه تیغه بازش، تیغه نورمالی کلوز، تیغه نورمالی اوپن. اینو تنظیمش کردم روی 420 آمپر، یعنی اگر عمل بکنه این دوتا تیغه عمل میکنن در آن واحد، هر دو تغییر جهت میدن. اینجا یه دونه تایمر تأخیر در قطع داریم و این هم یک تیغه بسته از همون تایمره و این هم بوبین کنتاکتور بارهای مهم هستش. بریم جلوتر. اینجا هم یک تیغه نورمالی کلوز و یک تیغه نورمالی اوپن از کنترل بار دوم ما هست که قرارش دادم روی 400 آمپر و یک تایمر تأخیر در قطع و این هم تیغه بسته همون تایمر و این هم میشه بوبین کنتاکتور بارهای غیر ضروریمون. بریم شبیه سازی رو شروع کنیم. فرض کنید برق قطع میشه، ژنراتور عمل میکنه، تابلوی چنج اوور هم عمل میکنه. خب اینجا باید اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو بزنم. ببینید اینجا چه اتفاقی میافته. هر دوتا کنتاکتوری که مربوط به بارهای مهم و غیر ضروری هست در آن واحد مگنت میشه و در اون لحظه اول ما هیچ تأخیری نداریم برای وصل شدن این بارها. بریم سمت مدار قدرت. تو مدار قدرت ما باید قبل از شبیه سازی این فیوزها رو وصل بکنیم. ببینید الان هم بار حیاتی، هم بار مهم و هم بار غیر ضرور همه زیر بار هستن و فعال هستن، هیچ مشکلی وجود نداره. این شرایط ادامه پیدا میکنه تا زمانی که اگر جریان از 400 آمپر بیشتر بشه. تو این حالت کنترل باری که ما در این نقطه قرار دادیم هر دو تا تیغه های باز و بستش تغییر جهت میدن. این تیغه باز میشه و این تیغه بسته میشه. ببینید بار غیر ضروری کنتاکتورش از حالت مگنت خارج میشه و بارهای غیر ضرور ما از مدار خارج میشن و احتمال زیاد ژنراتور ما از حالت اوورلود خارج میشه. تو این شرایط دو تا وضعیت به وجود میاد، یا اینکه اون کنترل باری که ما اینجا قرار دادیم ریستش تو حالت دستیه، یعنی باید اپراتور بیاد و اون رو از حالت اوورلود خارج بکنه و دوباره فعالش بکنه، یا اینکه به صورت اتوماتیکه و خودش بعد از اینکه جریان کاهش پیدا کرد ریست میشه. حالا فرقی نمیکنه برای ما، در هر صورت این کنترل بار بعد از اینکه جریان کاهش پیدا کرد بعد از یک مدتی ریست میشه و دو تا تیغه باز و بسته برمیگردن سر جای خودشون، این تیغه و این تیغه. اما ببینید الان بوبین کنتاکتور بارهای غیر ضروری به حالت اول بر نگشت، روشن نشد. چرا؟ چون من سر راهش یه تایمر تأخیر در قطع قرار دادم که بلا فاصله بعد از ریست شدن کنترل بار این بارهای غیر ضرور وارد مدار نشن. یه دیلی بهش میدیم. چقدر؟ حداقل باید 5 دقیقه تا 10 دقیقه بهش دیلی بدید. من اینجا فرصت کم بود، کمتر زمان دادم. ببینید
بعد از اینکه این زمان 30 ثانیه طی شد بار غیر ضرور ما وارد مدار شد و بارهای غیر ضرور متصل شدن. حالا بیاید یه مقدار شرایط سخت بکنیم. برگردیم عقب‌تر. فرض کنید جریان از 400 آمپر بیشتر شد، کنترل بار 400 آمپری عمل میکنه. خب بارهای غیر ضروری خاموش میشه، اما به هر دلیل جریان کاهش پیدا نمیکنه. انقدر مصرف زیاد هستش که جریان کاهش پیدا نمیکنه و حتی ممکنه اول یه مقدار کاهش پیدا کنه اما دوباره میره بالا و این بار میرسه به 420 آمپر، به مرز خطر میرسه. اینجا دوباره اون سیستم دوم ما وارد مدار میشه. کنترل باری که گذاشتیمش رو 420 آمپر اون عمل میکنه و اورلود میکنه و دو تا تیغش از حالت باز و بسته خارج میشن و تغییر جهت میدن. من این کار رو انجام میدم. ببینید بلافاصله کنتاکتور بارهای مهم ما از حالت مگنت خارج میشه و اینجا بارهای مهم ما هم از مدار خارج میشن و فقط بار حیاتی ما میتونه بدون مزاحمت بارهای دیگه به فعالیت خودش ادامه بده و اینجا هم مثل قبل همون شرایط قبل هستش. اگر بعد از گذشت یک زمانی اون کنترل بار ریست شد، چه به صورت اتوماتیک چه دستی، باز من سر راه بار مهم یک تایمر تأخیر در قطع گذاشتم. الان من دوباره کنترل بار 420 آمپری رو ریست میکنم. حالا ببینید تایمر تأخیر در قطع داره عمل میکنه تا به 0 برسه و بار مهم ما رو وصل کنه، اما شما در عمل حداقل باید 5 تا 10 دقیقه بهش فرصت بدید تا این کنترل بار بی جهت هی قطع و وصل نشه. اگر تا به حال عضو این کانال نشدید حتما اون دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های جدید من باشید.